تصور کن تو و خانواده‌ات تصمیم میگیرین برین هاوایی. زندگی که از دور شبیه قصه است و همه چیز ایدئاله. عشق زندگی تو پیدا کردی، بچه دار شدی، شغل مورد علاقت رو داری. خلاصه اون زندگی رو داری که خیلی‌ها توی خواب میبینن. از همه شنیده بودی هاوایی مثل یک تیکه‌ای از بهشته که روی زمینه. ولی خبر نداری داری پاتو توی یک جهنم میذاری. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستانهای هیجان انگیز و جنایی علاقه دارید، جای درستی اومدید. ما هم توی این چنل فقط ترو کرایم تعریف میکنیم. میتونید همین الان از زیر همین ویدیو کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار رو هم بزنید تا قبل از همه از آپلود شدن ویدیوهای جدید مطلع شید. بریم سراغ پرونده امروز و این کیسی که امروز براتون آوردم و دارم کاور میکنم خیلی جدیده و خودم خیلی ذوق داشتم که تونستم انقدر سریع و جدید به آماده کردن اسکریپت و وقایع برسم. پرونده امروز دقیقاً توی 24 مارس سال 2025 اتفاق افتاده، یعنی همین چندین هفته پیش. پس بسیار بسیار داغه. بریم با یه زوجی آشنا شیم، آقایی به اسم جری گرهارد کونیگ و خانومش ایریل. از بیرون که نگاه می‌کردی دکتر جری و دکتر ایریل همه چی داشتن. شغلای موفق تو زمینه پزشکی، یه خونه قشنگ توی هاوایی و یک ازدواج که از دور خیلی شاد و بی‌نقص به نظر می‌رسید. ولی خب هممون می‌دونیم که ظاهر همیشه با واقعیت یکی نیست. خیلی وقتا این زوجایی که زیادی خوب و آروم و منظم به نظر میان ته دل آدمو یه جوری قلقلک میدن که یه چیزی این وسط ممکنه درست نباشه و این داستان دقیقاً درباره همون یه چیزی پشت پرده است. اما یکم بریم عقب. داستان از سال 2018 شروع میشه. جری و ایریل با هم توی پنسیلوانیا آشنا میشن. جری یک پزشک بسیار خوشتیپ، تحصیل کرده و موفق بود. متخصص بیهوشی بود، حتی به عنوان استاد دانشگاه هم توی دانشگاه مشغول به تدریس بود. توی دانشگاه پزشکی و مهندسی زیستی یاد میداد. یعنی این آدم از نظر علمی یک نابغه به حساب می اومد. همکاراش، شاگرداش همه میگفتن این آدم واقعا بی‌نظیره، بسیار آدم حرفه‌ایه. و البته ایریل هم دست کمی از جری نداشت. ایریل هم یک زن خیلی موفق بود توی شغلش. ایریل هم درست مثل جری یه زن موفق و بلند پرواز بود. اونم توی زمینه پزشکی کار میکرد و زندگیشونو از بیرون که نگاه میکردی واقعا شبیه یک ریل دریم بود. دوتا پزشک با درآمد بالا، یه خونه لاکچری توی هاوایی، بچه‌ها، لبخندای همیشه رو لب. هر دو باسواد، پولدار و از اون مدل آدمایی بودن که تو مهمونی‌ها میبینی و حسرت زندگی و لایف استایلشون رو میخوری. میگی کاش منم مثل اینا باشم، کاش منم بتونم یک پارتنری مثلا فلانی داشته باشم، کاش منم بتونم انقدر موفق و پولدار باشم و شغل مورد علاقم رو با موفقیت ادامه بدم. سال 2023 بود که تصمیم میگیرن زندگیشون رو ببرن توی یک جای آروم و یک شروع خوبی داشته باشن. یه جای آروم، طبیعت بکر، یه بهشت گرم و مرطوب به اسم ماوی توی هاوایی. نقل مکان میکنن و یک خونه بسیار زیبا که حدود 1.5 میلیون دلار ارزش داشت میخرن و ساکن میشن. یعنی از نظر مالی همه چی براشون اوکی بود. زیر نخلای بلند، آسمون آبی، 2 تا پسر کوچیک به دنیا آوردن، 3 ساله و 4 ساله و رسما آیلندرز شدن. جری توی ماوی رفت به عنوان یک پزشک مستقلی مشغول به کار شد و قراردادهای مختلف با بیمارستان‌ها داشت. مریضا رو میدید و برنامه کاریش خیلی منعطف بود. از اون طرف ایریل میگه خیلی خب حالا چون تو همش خارج از خونه داری کار میکنی و یک نفر باید باشه که از بچه‌ها مراقبت کنه، من شغلم رو از خونه ادامه میدم. یعنی work from home بود. برای همین بیشتر از همه مسئولیت نگهداری بچه‌ها با ایریل بود. البته گاهی اوقات خانواده و یا مثلا حالا یک بیبی سیتری هم می اومد که کمکشون کنه، ولی به طور کلی ایریل کسی بود که توی خونه مسئول نگهداری و مراقبت از بچه‌ها بود. صفحه اینستاگرامشون پر بود از عکسای یک زوج عاشق و بسیار حرفه‌ای که دارن توی یک آیلند بهشتی زندگی میکنن. و بچه‌ها اگر هاوایی نرفتین، واقعا روزای آفتابی هاوایی و اون لبخند و وایبی که از آدما میگیری، آب و هواش، همه چیش اصلا حال آدمو خوب میکنه. واقعا مثل یه تیکه بهشت میمونه. اما قراره ابر سیاهی بیاد روی زندگیشون و روزای آفتابی براشون تموم شه.
رفتارهای جری تو ماه‌های آخر تغییر کرده بود. تبدیل شده بود به یک مرد بسیار حسود و کنترلگر. از دیسمبر سال 2024 جری شک کرده بود که ایریل داره بهش خیانت میکنه. آیا مدرکی داشت؟ نه. آیا چیزی دیده بود؟ نه. و همه اینا فقط یک حس بیخود و بیهوده بود. اما این شک تو همون شک باقی نموند و تبدیل شد به یک وسواس و این وسواس تبدیل شد به کنترل کردن تمام و کمال. اینجوری بودش که هر جا میری باید به من بگی. تمام ارتباطات ایریل رو مد نظر داشت، زیر نظر داشت. عملا زندگیشو به اسارت گرفته بود. یه سری گوشی و دیوایس های شخصیشو چک میکرد و مطمئن بود که ببین تو داری به من خیانت میکنی. درسته من مدرکی ندارم ولی بالاخره یه روز مچ تو میگیرم. ایریل داشت کم کم از این رابطه خفه کننده خسته میشد و شروع کرد به ثبت کردن رفتارهای جری. حس میکرد باید یه جوری همه چیزو مستند کنه. تاکسیک جلسی، کنترل های بیوقفه، زیر نظر گرفتن بیمارگونه جری. انگار ته دلش میدونست یه روزی ممکنه یه اتفاق بدی بیفته و بهتره که همه چیزو ثبت کنه. خب گفتیم که جری هیچ مدرکی نداشت برای اینکه زنم داره به هم خیانت میکنه، اما این شک واقعا مثل یه ویروس افتاده بود به جونش و ولکن نبود. یعنی لحظه ای ایریل رو راحت نمیذاشت. جوری میشه که خیلی از دوستا و آشناهاشون فهمیده بودن که این زوج دیگه مثل قبل نیستن و یه چیزی بینشون به هم ریخته، یه چیزی سر جاش نیست. حتی میرن تا با تراپیست جلسه مشاوره بردارن و رابطه‌شون رو نجات بدن، اما خب تو بیانست واقعا فایده ای نداشت. این رو هم بگم کسایی که بیرون این زوج رو نگاه می‌کردن متوجه شده بودن که این زوج به یک مشکلی خوردن، اما فکر می‌کردن خب از این مشکلاتیه که حالا همه زوج‌ها ممکنه باهاش رو در روشن و یه چیز عادیه. فکر نمی‌کردن که همچین مشکل حادی باشه. فکر نمی‌کردن جری به یه همچین وسواسی رسیده و واقعا الکی داره به همسرش تهمت میزنه. فکر نمی‌کردن ایریل زیر اسارت جری قرار گرفته، چون میدونید جری متخصص بیهوشی بود، بسیار آدم سرشناسی بود. ایریل هم همینطور و همه اینجوری بودن که اصلا از شخصیت شماها دوره. به این زوج نمیخوره وارد این بازی‌ها بشن. اینا خیلی با کلاس‌تر و با فهم‌تر از این حرفان. هیچکس فکرشو نمی‌کرد که این رابطه در انتها بخواد منجر به خشونت بشه. حتی یک خدمتکاری توی خونه‌شون داشتن که دائم توی خونه‌شون کار می‌کرد. یعنی از این سرونت هایی بودش که مثلا یک رومی مخصوص خودش بود و باهاشون زندگی می‌کرد و خدمات خونه رو هم انجام میداد و حالا حقوق هم دریافت می‌کرد و با ایریل هم یک رابطه دوستانه‌ای داشت. میدونید از اون ارتباطای مثلا تو داری برای من کار میکنی من ارباب تو هم نبود. این خدمتکار هم میگه که من هیچ وقت هیچ نشونه ای از دعوا یا مشکلات جدی بین این زوج ندیدم، مثلا با هم کتک کاری کنن، بزنن ظرف و چه میدونم لوازم اینا رو بشکنن. میگه جری پدری بود که عاشق بچه‌هاش بود، باهاشون بسیار مهربون رفتار میکرد و ایریل هم زن ساکتی بود و حداقل اینکه ظاهر رو حفظ میکرد و هیچی نشون نمیداد. و این دقیقاً همون پوینتیه که خشونت خانگی شدتش بیشتر میشه. این رو هم بگم این زوج به خاطر سنگین بودن شغلشون خیلی اجتماعی نبودن، خیلی تایم این رو نداشتن که با دوستاشون این ور اون ور برن، مثلا در طول هفته چندین و چند اکیپ و رفیق مختلف رو ببینن. بیشتر وقتا رو تو خونه میگذروندن بین کار و بچه داری، تا اینکه توی دیسمبر یک دعوایی بینشون اتفاق میافته که میشه نقطه شروع ترک هایی که رابطهشون رو به مرور خورد میکنه. از اون دعوا به بعد ایریل خیلی بیشتر احساس خطر میکنه و وقایع رو خیلی بیشتر شروع میکنه به ثبت کردن. این دعوا جوری بود که یه مدت این زوج با هم قهر بودن، سرسنگین بودن، حرف نمیزدن، حتی شاید جای خوابشون رو از هم برای مدتی جدا کرده بودن. این حدس خودم حالا تو منابع ننوشته بودن، اما میدونیم که خیلی با هم سرسنگین شده بودن. تا زمانی که تولد ایریل توی مارچ، اواخر مارچ نزدیک میشه و جری میاد بهش پیشنهاد یه سفر تفریحی میده. یه سفر 2 نفره، فقط خودشون دوتا. رول نمبر 1: وقتی با پارتنر مردتون دعوا کردین و اون پارتنر، اون مرد یک آدم کنترلگر هست، یک کسیه که توی رابطه باش حس بدی دارید و ابعاد تاریک ریز و درشت ازش زیاد دیدید، رد فلگ زیاد نشون داده، هرگز never ever ever با هم دوتایی سفر نرید، تنهایی. یادتون باشه انتخاب خرس هوشمندانه تر و سیف تره. anyway جری گفتش که بیا آخر هفته رو خیلی خاص و اسپشیال بگذرونیم و بریم به جزیره اوآهو. اسمها در هوایی بسیار سخته. ایریل که عاشق طبیعت و سفرهای ماجراجویانه بود واقعا خوشحال شد و استقبال کرد. به علاوه این که پیش خودش میگه خب این یک فرصتیه برای اینکه ما این رابطه رو ترمیم کنیم، برای اینکه شاید دوباره این شعله‌های خاموش شده عشقمون روشن شه. ولی خب بیچاره ایریل به نظر من خیلی خوشبینانه به موضوع نگاه می‌کرد.
آخه کدوم مردی وسط اون همه شک و بدبینی و بددلی یک سره داره گوشیتو چک میکنه، به تهمت میزنه، بلا بلا بلا، یهو تصمیم میگیره که من دوباره عاشق زنم شدم و باید با هم بریم سفر زنا ببرم جای خلوت وسط کوه، اونم کجا؟ جایی که کلا به خطرناک بودن معروفه. مشکوکی عزیز من، مشکوکی، از هر زاویه‌ای بهت نگاه می‌کنیم مشکوکی. در نهایت توی مارچ 2025 جری و ایریل از ماوی راهی اوآهو شدن. من نمیرم تا آخر پرونده با این اسما. به بهانه جشن تولد بچه‌هاشون رو گذاشتن پیش یک پرستار و همینطور خانواده. توی یک شنبه 23 مارچ پرواز کردن به سمت هونولولو که برای تولد ایریل که قرار بود 24 مارچ باشه اونجا باشن و حالا بتونن جشن بگیرن. جری هم از قبل یک هتلی توی وایکیکی ریزرو کرده بود. یه هتل شیک کنار دریا پر از منظره‌های عاشقانه و صدای آروم موج‌هایی که دارن به صخره میخورن. برنامه‌شون هم سیمپل و رمانتیک بود. یه شام خوب، شاید یکم شاپینگ و فرداش هم یک کوهنوردی جذاب و بکر. روزی که باید دیگه کوهنوردی رو میکردن یا حالا برای پیاده روی میرفتن رسید و جری میگه که من میخوام یک مسیر کمتر شناخته شده به اسم پالیپوگا رو امتحان کنم. ببینید اوآهو پر از مسیرهای طبیعی، از آبشار گرفته تا مسیرهای صخره‌ای معروف، ولی این یکی یه مسیر کوتاه بود کمتر از نیم مایل با کیلر ویوز و یک حس ماجراجویی خاص. در واقع جری اینجوری بود که ببین عزیزم من میخوام سورپرایزت کنم و برای اینکه دوست داشتم یک تولدی پر از ماجراجویی داشته باشی این مسیر رو انتخاب کردم. و خب ایریل هم واقعا شخصیتش از این کاراکترهایی بود که عاشق طبیعت بود، عاشق کارهای پرچالش بود و خیلی خوشحال میشه. صبح روز 24 مارچ از هتل خارج میشن و راه میافتن به سمت اون منطقه دیدنی، همون جایی که مد نظر داشتن. درسته که گفتیم مسیر خیلی طولانی نبود اما واقعا پرچالش بود دیگه. حالا یعنی چی؟ مسیر بسیار پیچ در پیچ بود، پر از سربالایی بود و هرچی بالاتر میرفتن این مسیر سخت‌تر میشد و البته هوا خنک‌تر و تازه‌تر میشد. کریسپی ایر حدود ساعت 10 صبح میرسن به یک ایستگاه معروفی که مثلا مردم اونجا وای میستادن حالا تا یک استراحتی کنن یا عکس بگیرن. اون ایستگاه هم پاتوق بود. خیلی از توریستا میمدن اونجا منظره رو ببینن، نفسی تازه کنن، سلفی بگیرن، عکس بندازن. هوا ابری بود، گهگاهی آفتاب میتابید، همون حال و هوای میدونید همیشگی هاوایی. و این رو هم راجع به اون منطقه باید بهتون بگم، به خاطر وزش باد شدید بین صخره‌ها معروفه و واقعا هم باد شدید میزد. یه جمله معروف توی یکی از راهنماهای کوهنوردی بود که نوشته بود اگه از بودن کنار یک پرتگاه 600 متری خوشت نمیاد اصلا این مسیر برای تو مناسب نیست و واقعا هم همینطوره. منظره بسیار زیباست، باز هم تکرار میکنم انگار توی بهشت پا گذاشتید، اما خیلی خطرناکه. تا حدی حفاظت شده، تا حدی مثلا یه سری حالا نرده و میله و اینا گذاشتن، ولی خب نمیتونن کامل اونجا رو ببندن که خب ویو از بین میره و طبیعت به مشکل میخوره و باد واقعا بعضی وقتا خیلی شدید میوزه. یعنی مثلا ممکنه قشنگ کلاتون از سرتون بلند کنه و ببره. حالا این زوج وارد این مسیر شدن، ایریل رسیده به اون ایستگاه و یکم که جلوتر میره ما بقیه مسیر رو میبینه، اون دره رو میبینه، یه حس بدی بهش دست میده. یه جور نگرانی میاد تو وجودش. حالا شاید به خاطر مدل هوا بود که خیلی مه‌آلود بود اون قسمت، آفتاب نبود و یه وایب کریپی به آدم میداد، یا شاید به خاطر بادهای شدیدی که میومد، یا اصلا به خاطر هیچ کدوم از اینا. شاید حس کرده بود که یه چیزی این وسط درست نیست. میدونید اون حسایی که من همیشه راجبش میگم دلیل منطقی لاجیکال ریزنی براش نداریم اما میدونیم که درست حس کردیم. با این حال به خودش میگه ولکن بابا، وایب بد نده، شاید بد دل شدی الکی حالا به خاطر آب و هوا و امروز قراره یک روز خیلی خوب باشه، همسرت داره تو رو سورپرایز میکنه ایریل. این حرفایی که ما به خودمون میزنیم به وقتا تا حالا خودمون رو گول بزنیم. و دست توی دست هم گذاشتن و از جلوی اون تابلوهای هشدارم عبور کردن و مشغول ادامه مسیر شدن. جری پیشنهاد میکنه بیا از فلان مسیر بریم. کدوم مسیر؟ یک مسیری که یه تابلوی گنده داره کنارش که روش نوشته شده این مسیر یک مسیر مثلا حالا رسمی نیست، نگهداری نمیشه، محافظ نداره و خطرناکه. ولی خب مسیری بود که جری انتخاب کرده بود. چرا واقعا؟
جری تیشرت خاکستری روشن تنش کرده بود، یه شلوارک آبی و یه کوله پشتی مشکی هم روی دوشش انداخته بود. ایریل هم لباس ورزشی پوشیده بود، یه سری بوت مخصوص کوهنوردی پاش کرده بود، موهاش تیره بود، بلند بود، با کش بسته بود، باد شدید میومد موهاش توی باد تکون میخورد. همونجوری که داشتن راه میرفتن با هم حرف میزدن درباره چیزای معمولی، میخندیدن، شاد بودن. و از بیرون که نگاهشون میکردین دقیقاً همون تصویر یه زوج توریست عادی که اومدن تا از منظره لذت ببرن، اومدن عکس بگیرن، اومدن یه روز خاطره انگیز برای خودشون درست کنن. نمیدونم کلمه خاطره انگیز داریم، ولی مسیر آروم آروم باریک و باریک‌تر شد. رسیدم به قسمتی به اسم پوکا که تو زبان هاوایی یعنی سوراخ یا باز شدگی. یه شکاف طبیعی تو دل صخره به وجود اومده و برای همین این اسم رو روش گذاشتن. درسته خیلی قشنگه، اما خب به خاطر دره هایی که اطرافشه یه منظره وحشتناک رو هم درست میکنه. میدونید یه منظره وحشتناک اما خیره کننده. و این منطقه پوکا از کل جزیره اوآهو مشخصه، هم واقعا زیبا بود و هم فوق‌العاده خطرناک. ببینید اونجا فقط چند سانتیمتر بین آدم و یه سقوط مرگبار فاصله است و درست توی همین منطقه قراره یک اتفاقی بیفته، منظره‌ای که آلردی خودش نفس آدمو بند میاره. ایریل میگه که بیا بریم لب اون پرتگاه وایسیم و با هم سلفی بگیریم، ولی ایریل خیلی ترسیده بود و یه حس خیلی بدی داشت، قبول نمیکنه. میدونید حالتی بود که حالا اگه میخوای سلفی بگیریم حتما نباید بریم لب پرتگاه بگیریم، حالا از اون برم میتونیم، اصلا سلفی نمیخوام. و اون لبه واقعا خطرناکه بچه‌ها، واقعا خطرناکه. مستقیم به جری میگه که من نمیخوام انقدر نزدیک این لبه پرتگاه بشم، حس خوبی نمیگیرم از این کار. از اون ور جری داشت بهش اصرار میکرد نه دیگه حالا بیا یه سلفی بگیریم و ایریل میگفت نمیخوام، دارم باهات انگلیسی حرف میزنم. از جری اصرار، از ایریل انکار. ولی بعد از چند بار ریجکت شدن، بعد از چند بار که ایریل گفت آقا جان نمیخوام من بیام اونجا عکس بگیرم چون گرفتاری شدیم، جری یهو حالتش تغییر کرد. صداشو برد بالا، شروع کرد سر ایریل داد کشیدن و اصرار که بیا جلوتر و ما باید عکس بندازیم. و what the fuck، چرا تو باید ناراحت شی به خاطر اینکه پارتنرت نمیخواد باهات عکس بندازه؟ الان میدونید چی میخوام بگم دیگه دخترها، درسته؟ جری باز نشنید. بله جری مخالفت شنید و عصبانی شد. همون داستان همیشگی که ما تو پرونده های جنایی میگیم. خیلی تو فکر اینم که یه کلاس فشرده و حرفه‌ای برای آقایون بذارم برای تمرین نشنیدن. کلاس حرفه‌ای این که چگونه بعد از شنیدن نظر مخالف به جای گاز گرفتن و جفتک پراکنی و نشان دادن هر گونه عملیات خشن، نفس عمیق کشیده، دم، بازدم و راه خود را ادامه دهیم. به خاطر اینکه هر آدمی میتونه مخالفت کنه. anyway ما جریو داریم اینجا که تخم مرغاش باد کرده به خاطر اینکه ایریل بهش گفته نمیخوام بیام لب این پرتگاه خطرناک عکس بگیرم و داره همینطوری فریاد میزنه، رسما داره فریاد میزنه و اصرار میکنه که نباید بیای جلو سلفی بگیریم. ولی ایریل تصمیمشو گرفته بود. اینجوری بودش که ببین اگر همین الان برگه های طلاق رو امضا کنیم حاضرم این کارو بکنم، اما لبه این پرتگاه نمیخوام بیام، مسیر خیلی باریکه، باد شدید داره میاد و هر یک قدم اشتباهی که بذارم ممکنه ختم به سقوط بشه. خب دیوونه‌ام مگه؟ وقتی میبینه جری استاپ نمیکنه و همینجوری داره فریاد میزنه، داد میزنه فقط به خاطر یه فاکینگ سلفی، میگه که برو بابا من اصلا برمیگردم. مسیرشو برعکس میکنه، راهشو میکشه تا بره به سمت پایین. ولی جری قرار نبود بذاره ایریل بره، چون اصلا میدونید همه اینا برنامه ریزی شده بود. میخواست به مناسبت تولدش سورپرایزش کنه. ولی خب نه از اون سورپرایزایی که ما دوست داریم و برای تولد انتظار داریم، یک سورپرایز بسیار کریپی و دارک. ایریل که راهشو عوض کرد و گفت من اصلا میخوام برگردم، انگار جری دقیقاً همون لحظه شکست. انگار یه چیزی توی وجودش ترک خورد و یک هیولای خفته‌ای درونش از یه مثلا تخم مرغ بزرگی بیرون اومد. انگار یه چیزی تازه توش متولد شد. میدونید چرا دارم همچین تشبیهی میکنم؟ به خاطر اینکه این آدم یک متخصص بیهوشی بود، یک شخص تحصیل کرده بود، یه آدمی بود که بقیه به سرش به اسمش قسم میخوردن و از اینجا به بعد رفتارش میخواد برابری کنه با
وحشی ترین آدم‌هایی که ما تو پرونده‌های جنایی با هم بررسی کردیم. وقتی دید اریل حاضر نیست به لبه صخره نزدیک شو باش عکس بگیره و داره میره، با دست هلش داد سمت بوته‌ها و از مسیر اصلی پرتش کرد بیرون و بین شاخه‌ها و زمین شیبدار درگیری بین این زوج شروع شد. بعد از اینکه جری هلش داد، ایریل تعادلش رو از دست داد، با صورت خورد زمین. قبل از اینکه بتونه خودش رو جمع کنه، جری پرید روش و با وزن زیادش و قدرت بیشترش حمله کرد به ایریل. قدرتش بیشتر از ایریل بود، پس یعنی ایریل نمیتونست خلاص شه دستش. اما ایریل با تمام وجودش داشت میجنگید. یه لحظه موفق شد خودش رو از زیر جری بکشه بیرون و شروع کنه به سمت اون مسیر پایین بدو. اما جری دوباره گرفتش. با این تفاوت که این بار خشمش بیشتر از سری قبل بود، بیشتر از همون چند ثانیه قبل که ایریل رو هل داده بود. با دست محکم چنگ انداخت تو موهای ایریل. با یه دست دیگه‌اش یک سنگ بزرگ برداشت، تقریباً به اندازه یه بشقاب، مسیو راک، و با همون سنگ شروع کرد به کوبیدن به سر ایریل. اولین ضربه باعث شد که فرق سر ایریل بشکنه. دومین ضربه، سومین ضربه و ایریل از شدت درد داشت جیغ میکشید. اما جری کاملا ساکت بود، بی صدا، فقط نفس میزد و ادامه میداد به ضربه هاش. طبق گفته شاهدا که حالا جلوتر به این موضوع میرسیم، تنها چیزی که ازش شنیده میشد صدای نفسهای خشنش بود. نه فوش، نه تهدید، نه فریاد، فقط یه سنگ بزرگ و ضربه های پشت سر هم و سکوت. حدود 10 بار با اون سنگ ضربه زد به سر و صورت ایریل. دیدش تار شده بود، از تمام زخم‌های روی پیشونی و سرش داشت همینجوری خون میزد بیرون و این خونا میومد تو چشمش و دیدش رو تار میکرد. اما هنوز زنده بود. جری که دید بعد از 10 ضربه هنوز ایریل نمرده، با دستش سر ایریل رو گرفت و کوبوند به سنگ و خاکی که روی زمین بود. اما ایریل باز هم تسلیم نشده بود. لگد میزد، سعی میکرد دستاشو بگیره جلوی صورتش که ضربه هایی که این آدم داره با سنگ بهش میزنه حداقل بخوره به دستاش، به صورتش یا به مغزش نخوره. و توی همین دفاعی که با دستاش داشت از صورتش میکرد، انگشت شستش میشکنه. در حال التماس کردن بود، در حال گریه کردن بود. میگفت بس کن جری، من زنتم، چی کار داری میکنی؟ جری ولی ساکت بود. حمله رو هم متوقف نمیکرد. حالتی که میدونم زنمی، میدونم، برای همین دارم بهت ضربه میزنم. میدونید چرا جری انقدر حالا ساکت بود؟ به خاطر اینکه اون خشمی که اومده بود سراغش از اون خشمایی نبود که یه لحظه سیچویشن مثلا از کنترلش خارج شه. میدونید، یک واکنش خشمگین آنی نبود. تمام این حمله ها یک نقشه بود. از قبل ریخته بودشون، تصمیمش رو گرفته بود، برنامه ریزی شده بود. ایریل میدونست که از نظر جسمی نمیتونه از پس این آدم بر بیاد، به خاطر اینکه هم خیلی زخمیه، همین که اون آدم مسلحه به یه سنگ و ایریل دستش به هیچ جا بند نیست. پس تنها چیزی که به ذهنش میرسه اینه که بذار فریاد بزنم، بذار جیغ بزنم، با امید اینکه شاید یک نفر، فقط یک نفر در حال عبور از این مسیر باشه، این نزدیکی‌ها باشه و صدای فریادهای منو بشنوه. اتفاقاً بعد از اینکه شروع میکنه به جیغ زدن، صدای جیغاش به گوش 2 کوهنورد دیگه که پایین‌تر از این مسیر داشتن راه میرفتن رسید. و خب چون مسیر خلوت بود، صدا خوب میرسید به گوششون. الان جری نشسته روی ایریل، با مشت و سنگ داره همینجوری به ایریل ضربه میزنه. صورت ایریل کاملا خورد شده، پر خون و داره با تمام وجود فریاد میزنه و کمک میخواد. اما درست تو همین لحظه جری یک تصمیم خبیثانه تر میگیره که این رو هم از قبل حساب کرده بود. دست میکنه تو اون کوله پشتی مشکی که انداخته بود و عقب‌تر بهتون گفتم و از داخلش 2 سرنگ در میاره. نه سرنگای خالی، سرنگایی که توشون یک مایعی پر شده بود. همون سرنگایی که یه دکتر ممکنه ازشون استفاده کنه. لیدرلی نشونه واضح از این که این حمله از قبل برنامه ریزی شده بوده. چرا تو باید 2 سرنگ یه مایع مشکوکی داخلشو با خودت ببری کوهنوردی؟ میدونید، یه حالتی که اگر پرت کردن ایریل جواب نداد، یه پلن بی داشته باشه، یک نقشه بکاپ داشته باشه و با این سرنگا اجراش کنه. سعی کرد این سرنگا رو وارد بدن ایریل کنه، تو بدنش شروع کنه، ولی خب ایریل نمیذاش، خیلی تقلا میکرد، خیلی دست و پا میزد. کسی دقیق نمیدونه توی این سرنگا چی بوده، ولی خب احتمالاً یک ماده
حالت بیهوشی یا حتی یه چیز کشنده که باعث بشه ایریل بی حرکت شه و یا در جا بمیره. اوکی just think about it. اگر هدفش این بود که بگه داشتیم سلفی میگرفتیم و ایریل یهو سقوط کرد و مرد، اون وقت این سرنگای پرو واسه چی آورده بود؟ واقعا فکر کرده بود کسی نمیفهمه؟ یا مثلا اگر این سرنگ ها رو به بدن ایریل وارد کنه، حالا هر مایعی که توشون از تزریق کنه، تو آزمایش‌های بدنش مشخص نمیشه؟ یا شاید پیش خودش فکر کرده بود اون دره ممکنه جوری باشه که جسد ایریل رو اصلا نتونن برگردونن. ولی خب من با شناختی که از اون منطقه دارم، حتی اگر جسدی هم افتاده باشه از دره پایین، با هلیکوپتر و اینا میتونن جسد رو بردارن و این اتفاق هم تو پرونده‌های جنایی افتاده و ما با هم بررسی کردیم. میدونید منظورم چیه؟ برای یه آدمی که این همه تحصیل کرده است، این نقشه هایی که چیده بود واقعا بچگانه و احمقانه است. راجع به این سرنگا یه چیز بهتون بگم. بعدها پلیس این سرنگا رو توی کوله پشتی پیدا میکنه و تا لحظه ضبط این ویدیو، یعنی تا امروز، دقیقاً تا همین چند ساعت پیش من باز این موضوع رو سرچ کردم، ولی هنوز به صورت رسمی اعلام نکردن که چی داخل این سرنگا بوده. گفتم بهتون کیس بسیار جدیده و برخلاف اون چیزی که ما فکر میکنیم پلیس اویدنس رو که جمع میکنه یه هفته‌ای میفهمه چی به چیه، نه، خیلی وقتها جمع آوری اویدنس و انجام آزمایش روشون ماها طول میکشه. ولی خب یه حدسایی میشه زد دیگه، چون جری به عنوان یه متخصص بیهوشی به انواع داروهای خطرناک و کشنده دسترسی داره. و برگردیم به صحنه‌ای که این دو نفر همچنان با هم درگیرن. ایریلی که با یه حالت خونی و زخمی همچنان داره میجنگه. یه جایی توی اون تقلاها تونست سرنگا رو از دست جری پرت کنه، بزنه از دستش بیرون و نذاره که بالاخره این تزریق انجام شه. یعنی تصور کنی یه زن نیمه جون با یه سری که شکافته شده از چند جای مختلف، استخون شست دستش شکسته، هنوز داره با تمام وجودش مقاومت میکنه، سرنگا رو پرت میکنه و تلاش میکنه که جونش رو نجات بده. خب برگردیم به اون دوتا دونده و کوهنوردی که صدای فریادهای ایریل رو میشنون و بدو میان به سمت این زوج. یک خانومی بود به اسم آماندا و یک دونده دیگه که ما هویتش رو نداریم و حتی نمیدونیم که حالا خانم بود یا آقا. آماندا بعدها به پلیس میگه وقتی که رسیدم یک مردی رو دیدم که افتاده روی یک زنی و همینطوری داره نان استاپ میزنتش و اون زن سر تا پاش قرمزه. قرمز به خاطر خونریزی شدید ایریل دیگه. صحنه‌ای که دید انقدر وحشتناک بود که آماندا با بغض به پلیس میگه من تا عمر دارم اون صحنه رو از یاد نمیبرم. دیدم که یه زن افتاده رو زمین و یک مردی همینطوری داره با یه دست با سنگ میکوبه بهش، با اون یکی دست داره بهش مشت میکوبه و ایریل هم نان استاپ فریاد میزد کمک کنید، میخواد منو بکشه. و بالاخره حضور این دو نفر باعث شد که جری یک لحظه استاپ کنه. آماندا با صدای بلند شروع کرد فریاد زدن سرش که مثلا اوی چیکار داری میکنی، بس کن. و اون لحظه جری سرشو بلند کرد، دید وای دو نفر وایسادن و دیگه تنها نیست. درست توی همون لحظه طلایی ایریل با بدن له شدهش از زمین بلند شد، روی دست و پا میخزید، رفت سمت آماندا و اون یکی آدم. اصلا نمیتونست حتی رو پاهاش صاف وایسه. آماندا و اون یکی رهگذر واقعا مثل دو تا قهرمانی که سر وقت رسیده باشن فوری دستشو میگیرن و از دست جری کشیدنش عقب. جری که فهمیده بود همه چی خراب شده به سرعت کوله پشتیشو برداشت و مثل دیوونه ها دوید سمت بوته ها و فرار کرد. احتمالاً دنبال این بود که سرنگارم برداره و همه چیز رو محو کنه. ولی دیگه خیلی دیر شده بود. دو تا شاهد عینی همه چیز رو دیده بودن. جری سعی کرده بود یک مسیر بکر و خلوت رو انتخاب کنه. یه جایی که رسمی نبود، خیلی نشونه گذاری نشده بود و معمولاً هم آدما از اون مسیر زیاد استفاده نمی‌کردن به خاطر اینکه خیلی ناامن و خطرناک بود. اسکچی بود. ولی خب تجربه کوهنوردی میگه که حتی تو دورافتاده ترین مناطق و جاها هم همیشه یک کوهنوردی، یک شخصی هست که داره نفس زنان از اون مسیر سخت رد میشه. چون اون روز تصمیم گرفته که بدنش رو به چالش بکشه و اون روز این یکی ها شدن ناجی ایریل و واقعا اگر نمیرسیدن معلوم نبود چی سر ایریل میومد. یکی از اصلی ترین دلایلی که من این پرونده رو انتخاب کردم، حالا سوای این که داستان جالبی داشت به نظر من باید بیان میشد و خب پرونده جدیدی هم هست، به جز اینا دلیل سوم زنده موندن ایریل در این پرونده است.
بله، ایریل زنده میمونه و ما خوشبختانه در این پرونده جسد نداریم، اما به این معنا نیست که وضعیتش هم وضعیت خوبیه. صورتش تبدیل شده بود به یک ماسک خونی، سر و صورتش پر از زخم‌های عمیق بود. حتی ممکنه جمجمه‌اش هم ترک خورده باشه چون شدت ضربه‌ها خیلی زیاد بود. چرا میگم ممکنه؟ چون هنوز گزارش رسمی کامل آسیب‌ها منتشر نشده. میدونید همون گزارشی که واو به واو توی دادگاه تعداد زخم‌ها و آسیب‌ها رو میان و منتشر میکنن میگن. ولی همین چیزی هم که تا الان اعلام شده و ما داریم میشنویم و میبینیم خیلی سنگینه. خوشبختانه ایریل هنوز هوشیار بود و از هوش نرفته بود. آماندا به سرعت میاد کنار ایریل، یه پارچه برمی‌داره، حالا احتمالاً مثلا یک تیکه لباسی چیزیشون رو پاره میکنن و فشار میده روی زخم‌های سرش تا جلوی این خونریزی شدید رو بگیره. نفر دومم سری گوشیشو در میاره، میره یه ذره اون طرف در جایی که آنتن بده و با 911 تماس میگیره. با یک اضطراب و صدای بسیار لرزون به اپراتور میگه که یه زن توی مسیر پالیپوکا مورد حمله یک مرد قرار گرفته و نزدیک بود که این مرد از صخره پرتش کنه پایین. الان ساعت چنده؟ الان ساعت شده هلوش 10:30 صبح و این تماس میشه نجات بخش واقعی ایریل. درسته ایریل تا اینجا زنده مونده بود، اما اون قدری هم حالش خوب نبود که اگر نیروهای پزشکی به موقع نرسن سرش مثلا بتونه دووم بیاره. الان تیم اورژانس دارن میان، ولی یک مشکلی وجود داره. اون مسیر یک مسیر کاملا کوهستانی خشنه و از دسترس ماشین خارجه. با این حال اورژانس هونولولو خیلی سریع وارد عمل شد. همزمان با دریافت این گزارش، پلیس از یک طرف واحدهای اطراف رو در جریان گذاشت و گفتش که یک مظنون فراری داره توی کوه‌ها برای خودش میچرخه، در حال گشت و گذاره و این مظنون متهم به اقدام برای قتل یک زنه. پس مظنون خطرناکیه. و از اون طرف نیروهای امدادگر هم داشتن با سرعت هرچه تمامتر خودشونو به اون منطقه میرسوندن، ولی با پای پیاده. از این طرف ایریل واقعا نیمه هوشیار نیمه جون افتاده روی زمین، ولی با آخرین ذره انرژی که داره از لای لبهای خونی و ورم کردهش اسم قاتلش رو میگه. به اون دو نفر میگه اسمش جری بود، شوهرم قصد داشت منو بکشه. و همین یه جمله کافیه برای اینکه الان همه چیز مشخص شده. الان پلیس عکس داره، هویت داره، خب میتونه خیلی سریع تمام مشخصات جری رو در بیاره و دیگه این آدم یک قاتل ناشناس نیست. و این پوینت همون پوینتیه که پشمای همه ریخته. میدونید طرف همسر قربانی بود، نه یک آدم رندوم که حالا بگیم حمله کرده مثلا به یک زن غریبه‌ای. و سوای اینا یک آدمیه که شما با یک گوگل ساده میتونستی تمام اسم مشخصاتش رو در بیاری، چون آدم سرشناس و مطرحی بود، پزشک بود، جراح بود، یه فاکینگ دکتر. و بچه‌ها من خیلی حال کردم با سرعت عمل پلیس توی این پرونده، پلیس و همینطور تیم امداد. اگر این منطقه رو رفته باشید متوجه منظورم میشید که چقدر مسیرش سخته. یه مسیر سرراست و راحت نیست که بگیم خب حالا نیروهای امداد درسته که با ماشین نمیتونستن بیان، ولی حالا مثلا یه سربالایی راحتی رو حالا دویدن. سوای شیب شدیدش پر از پستی و بلندیه و توی چنین مسیره شما دویدن هم برات ریسکی میشه. میدونی ممکنه بخوری زمین، ولی خب برای امدادگرا مهم نبود. اونا به هر روشی که بود داشتن بدو با پای پیاده خودشونو میرسوندن به ایریل. ایریل رو با هلیکوپتر رسوندن به بیمارستان. حالش خیلی وخیم بود ولی خوشبختانه پایدار مونده بود. زخمای سرش واقعا عمیق بودن، میزان خونریزیش خیلی شدید بود، صورتش پر از بریدگی بود و وقتی رسید بیمارستان وضعیتش رسما ایمرجنسی بود. ولی پزشکا سریع دست به کار شدن و جونش را نجات دادن. چند روز بعد حالش اونقدری بهتر شد که بتونه از بیمارستان مرخص شه و برگرده به خونشون تا حالا دوران بهبودش رو اونجا بگذرونه. اما برای جری تازه شروع یک فصل جدید از کابوسش بود. New Nightmare Unlocked. میدونید چرا؟ به خاطر اینکه الان جری تو اون موقعیتیه که run bitch، الان کل پلیس دنبال تو هن و تو هیچ راهی نداری جز تسلیم کردن خودت و یا فرار کردن. و از اونجایی که اینجور آدما معمولاً بسیار ترسوان، فرار کردن رو ترجیح میدن. خب همون دقایق اول بعد از حمله، بعد از اینکه اون دو نفر اومدن و مچشو گرفتن، در میره گفتی منطقه رو خیلی خوب میشناخت.
پس تونست سریع از مسیر اصلی خارج شه و بره تو دل جنگل‌های انبوه و جاهایی که دیگه حالا بی‌ذره واقعا سخت بقیه برن دنبالش. ببینید مسیر پالیپوکا به مناطق جنگلی و دره‌های عمیق معروفه و وصل میشه و جری هم انگار کاملا از قبل حساب همه اینا رو کرده بود. به احتمال خیلی زیاد اون سنگ لعنتی که سلاح جرمه و هر مدرکی که خیلی توی چشم بود و همونجا بین مسیری که داشته تو جنگل میرفته رها کرده. پلیس هم اصلا معطل نمیکنه تو این پرونده. بلافاصله یک محدوده امنیتی تشکیل میدن و 10 مأمور رو میریزن توی اون پارک طبیعی. مأمورهای مسلح با اسلحه‌های آماده داشتن توی بوته‌های درهم و پر از شاخه‌های درختای گوآوا و حالا بوته‌هایی که شاید تیغ دارن میگشتن و داد میزدن پلیس دستاتو بیار بالا و تسلیم کن خودتو. ظرف چند ساعت آینده یه پیام اضطراری با عکس جری پخش شد، هم تو شبکه‌های اجتماعی هم توی خبرگزاری‌ها. توی اون اعلامیه نوشته بودن 45 ساله، 5 فوت و 9 اینچ قد، حدود 72 کیلو وزن، موهای قهوه‌ای، چشمای سبز، تیشرت توسی روشن، شلوارک آبی روشن، یک کوله پشتی مشکی همراهشه. اگر دیدینش نزدیکش نشین، خیلی خطرناکه، گاز میگیره. و تا عصر یک عملیات گسترده و بیوقفه توی کل اون آیلند را افتاده. پلیسای مسلح، یگان ویژه، سگای ردیاب همه بسیج شده بودن تا جری رو پیدا کنن. کارشون واقعا سخت بود به خاطر اینکه اون منطقه واقعا خطرناک و صعب العبوره، اما خب به هر حال باید پیداش میکردن. حتی توی بزرگراه پالی که مسیر اصلی بالا رفتن به سمت اون منطقه است، پستای حالت ایست بازرسی گذاشتن، به خاطر اینکه افسرها به خودشون فکر کردن شاید جری سعی کنه با ماشین فرار کنه و یا حتی شاید سعی کنه از یک راننده‌ای کمک بگیره، حالا به هر بهانه‌ای، و مثلا گولشون بزنه و ازشون بخواد که منو تا اینجا برسونید. پس ما باید دونه دونه یکی ماشینا رو چک کنیم. ساعت‌ها گذشت از این جستجوی عظیم، اما خبری از جری نبود. فراری خطرناکی که درست وسط یک بهشت جهنم خونالودی ساخته بود. بعد از ظهر همون روز هر کسی که به اون محل میرفت با یه صحنه عجیب روبرو میشد. کلی ماشین پلیس میدید، مامورایی که توی مسیر آبوته‌ها پخش بودن داشتن دنبال یک کسی یا یه چیزی میگشتن، هلیکوپترایی که بالای درخت‌ها و کوه‌ها در حال چرخ زدن بودن. پارک کامل بسته شده بود، هیچ کس اجازه ورود نداشت. مامورا تا زانو تو گل فرو رفته بودن و از شیبای لغزنده بالا میرفتن و مثل شکارچی دنبال یک هدف میگشتن. و فراموش نکنید تنش تو هوا داره موج میزنه، چون همه میدونستن با یک آدم بی‌نهایت خطرناک طرفن. کسی که نه تنها ممکنه هنوز مسلح باشه، بلکه هنوزم 2 سرنگی که پر از مایع مشکوکه همراهشه و میتونه ازشون استفاده کنه. کی میدونه، شاید یه چاقو یا اسلحه‌ای، سلاح دیگه‌ای با خودش حمل کرده باشه و قایم کرده باشه. و از این زاویه که به کار پلیس ها دقت میکنم، واقعا کارشون سخته. یه حالتیه که جونشون رو میذارن کف دستشون و میرن. درسته که خیلی وقتا پلیسا رو ما نقد میکنیم تو پرونده های جنایی، ولی تو این کیس من پلیسا رو خیلی دوست دارم، خیلی وایب خوبی بهم دادن. درست میگم؟ شما هم همجورین؟ anyway، بالاخره نزدیکای غروب جستجو به نتیجه رسید. حدود ساعت 6:30 بعد از ظهر یکی از مامورهایی که داشت توی منطقه گشت میزد یه مردی رو دید با همون مشخصاتی که داده بودن، مشخصاتی که جری داشته. میبینه که این مرد داره کنار جاده راه میره، پیرنش خاکستری روشن بود، اما یه بخش‌های خیلی زیادیش با گل و لکه‌های خون پر شده بود. پلیسا بهش نزدیک شدن، فرمان ایست دادن و جری نه تنها وای نستاد بلکه پا گذاشت به فرار. یه تعقیب و گریز سوسکی توی بزرگراه، کنار بزرگراه در واقع صورت گرفت، اما در کمتر از چند دقیقه مامورا تونستن گیرش بندازن. و ساعت 6:45 عصر پلیس هونولولو اعلام کرد که ما مظنون رو دستگیر کردیم. جری از صبح تا بعد از ظهر تمام مدت در حال فرار کردن بوده، تو دل جنگل مخفی شده بوده، لباساش همه پاره شده بود، بازوهاش همه پر از خط و خش و میدونید به خاطر خارها و حال مثلا شاخ و برگایی که تو جنگل بوده. like torn off feet. کوله پشتیش هم پیدا کردن و همونطوری که انتظار میرفت 2 سرنگ توش پیدا کردن. و دستگیری جری تازه شروع یک مسیر دیگه است توی این پرونده. یک پرونده حقوقی بسیار جدی توی دادگاه بر علیهش باز شد، رسما به جرم تلاش برای قتل درجه 2 premeditated intent. حالا اصلا داستان چیه؟ این جرم توی هاوایی به معنی اقدام آگاهانه و برنامه‌ریزی شده برای قتل، ولی چون طرف زنده مونده و
از دنیا نرفته، در نهایت تبدیل میشه به قتل درجه 2. اما هنوز هم میتونه حکم حبس ابد داشته باشه. و الان مامورا شروع کردن به جمع کردن شواهد، سرنگا، لباسهای پاره و خونالودی که هم حالا تن ایریل بوده، هم تن جری و خیلی چیزای دیگه که قراره توی دادگاه ازش استفاده شه. و همه چی توی این پرونده خیلی سریع جلو میره. کاراگاه‌ها به محض اینکه حال ایریل یکم پایدارتر شد، یه ذره بهتر شد و خب دیگه کامل میتونست با پلیسا صحبت کنه، رفتن سراغش، حرفاش رو با دقت تمام ثبت کردن. اون دوتا کوهنوردی که اومدن و جون ایریل رو نجات دادن با پلیس صحبت کردن، شهادت دادن، بیانیه‌های رسمی ثبت کردن و خب جمع‌بندی حرف‌ها و تعریف‌های ایریل و اون دوتا شاهد همش یک مسیر رو طی می‌کرد. دادگاه اولیه جری برگزار شد. توی دادگاه با یک لباس نارنجی اومد. برای اونایی که نمی‌دونن، معمولاً زندانی‌هایی که با لباس نارنجی توی دادگاه حاضر میشن به خاطر اینه که یعنی جزو زندانی‌های بسیار خطرناکه، یعنی جرمی که مرتکب شدن جرم خیلی خشنیه. این میتونه خیلی توی دید قاضی، هیئت منصفه، کسایی که تو دادگاه اومدن تاثیر بد داشته باشه و به ضرر اون متهم باشه. میدونید یه جنبه روانی داره. سوای اینا دستبند و پابندم بهش زده بودن. یه پوزه بندم بهش میزدین ما حال کنیم دیگه. با این که البته من مخالف پوزه بندم برای حیوان‌ها، ولی خب بعضی از آدم‌ها واقعا به پوزه بند نیاز دارن، مثل جری. حالا توی این دادگاه داستان وثیقه میخواد بیاد وسط. دادستان‌ها با وجود، یعنی با علم بر این که میدونستن جری و ایریل توی خونه 1.5 میلیون دلاری دارن زندگی میکنن، به قاضی گفتن که این مرد پتانسیل فرار کردن رو داره. اوکی، پس یا اصلا براش وثیقه تعیین نشه و یا یک عدد فضایی بهش بدید که نتونه پرداختش کنه، به خاطر اینکه به محض پرداخت وثیقه هر لحظه ممکنه بلیت بگیره و بره به یک ایالت دیگه. قاضی هم همونجایی که اصلا با قیافه جری حال نکرده بود میگه که اوکی، حل هواتونو دارم، 5 میلیون دلار وثیقه داری بده، نداری چوس آمدی در بازداشتگاه تا دادگاه بعدی اجرا شه. تو همون جلسه اول با اینکه ایریل حضور فیزیکی نداشت ولی حرفاش با صدا توی کل دادگاه پخش شد. یه جا توی صحبتاش میگه که اول فکر کردم شوخیه ولی خیلی زود فهمیدم نه، موضوع جدیه. همسرم داشت واقعا منو به سمت لبه پرتگاه هل میداد. و میدونید این حرفا همه رو توی سالن شاک کرد، مخصوصا وقتی یادآوری شد که اون با اون حال وخیم بعد از بیش از 10 ضربه سنگین به سرش هنوز قدرت داشت داد بزنه و درخواست کمک کنه. حالا تصور کنید این جزئیات توی دادگاه داره بلند گفته میشه، پخش میشه و تقریبا همه توی سالن تحت تاثیر قرار گرفتن و جری اصلاً حتی یه ذره ناراحتی یا پشیمونی نشون نمیداد. خیلی خشک و بی‌احساس وایساده بود، زل زده بود به بقیه بدون اینکه هیچ واکنش خاصی نشون بده. و خب این بی‌تفاوتی ترسناک دقیقاً نشونه یک آدم خطرناکه. از اونجایی که پرونده بسیار داغه و دادگاه‌های رسمی تازه اوایل اپریل آغاز شده، هنوز حکم نهایی مشخص نیست. اما مثل روال همیشگی این چنل، به محض اینکه حکمش معلوم شه من آب دستمه میذارم زمین و میام آپدیتتون میکنم. اما بر اساس قوانین کیفری هاوایی احتمال خیلی زیاد حبس ابد براش قطعیه. حالا یا بدون امکان آزادی مشروط و یا بعد از 20 سال. اینا حالا 100% نیستا، اینا حدسای منه. رفتم قوانین حقوقی هاوایی رو یه مطالعه‌ای کردم برای چنین جرمی و احتمال میره که همچین حکمایی بهش بدن یا حتی شاید یه کوچولو سنگین‌تر. شما ببینید میزان خشونت در این پرونده زیاده و همه این اتفاقها از قبل برنامه‌ریزی شده بود. پرونده به اتمام رسید. برای دوستانی که فقط اومده بودن تا پرونده رو بشنون و دوست ندارن صحبت‌های آخر کیس رو من همراه باشن، مرسی که همراه بودید، مرسی حمایت میکنید. اگر بار اول چهره من رو میبینید و پرونده‌های جنایی رو دوست دارید، خیلی خوشحال میشم که به جمع ما اضافه شید و پیشاپیش خوش اومدید. از زیر همین ویدیو میتونید دکمه سابسکرایب رو بزنید. و اما رفقای قدیمی‌تر که پای گاسیبا میمونن، بریم بذاره با هم گپ بزنیم. خوشبختانه تو پرونده امروز دستم چرا افتاد؟ اینقدر من اینجوری میشم، اینقدر اینجوری یهو دستم میفته. آره می‌خواستم اینو بگم، خوشبختانه تو پرونده امروز یاد بود نداریم به خاطر اینکه ایریل زنده موند. اما مگه این آدم اون آدم سابق میشه؟ یکی از بدترین اتفاقات رو پشت سر گذاشت و واقعا هم وحشتناک بود چیزایی که تجربه کرد. بخش برگریزون پرونده این بود که قاتل متخصص بیهوشی بود. ملت رو سرش قسم می‌خوردن. چستاد دانشگاه بود. خیر سرش بیاد. میگم چستاد به خاطر اینکه بابا حیف کلمه استاد آخه به تو گفت. یه استاد داریم، یه چستاد داریم و تو جزو چستادها بودی. تمام اعضای خانواده و دوستاشون
کامل اپلاسیون شده بودن وقتی این خبر رو شنیدن، وقتی شنیدن که جری چنین حمله‌ای کرده به زنش برای اینکه ایریل رو بکشه. مرد حسابی، آبت کم بود، دونت کم بود، پول که داشتی، یه زن باهوش و موفق و جذاب که داشتی، بچه داشتی، شغل عالی داشتی، اعتبار داشتی، احترام داشتی، دردت چی بود آخه؟ ولی خب این همون واقعیتیه که درباره خشونت خانگی باید بدونیم و هر چقدر راجبش صحبت کنیم بازم کم گفتیم. خیلی وقتا برای خشونت خانگی هیچ نشونه‌ای دیده نمیشه، شاید هیچ سابقه‌ای نبوده، مثلا جری از نظر روانی یه شبه از کنترل خارج شده. ولی نه، من اینو قبول ندارم، نمیتونم قبول کنم، چون اون از مدت‌ها قبل شروع کرده بود به برنامه‌ریزی کردن و به نظر من این آدم خیلی خوب تونسته بود کاور کنه، خیلی خوب تونسته بود یه سری چیزا رو قایم کنه راجع به خودش. یه ویدیو از یه روانشناس معروفی می‌دیدم توی اینستاگرام، خیلی جالب حرف میزد. میگفتش که روابط خشونت آمیز شبیه فرقن، فقط یه رهبر دارن، همون شخص خشونتگر. یه آدمی که تو رو با عشق جذب خودش میکنه، بعد با کنترل و ترس خوردت میکنه، بعد میاد یه ذره بهت عشق میده، بعد چند برابر بیشتر از اون عشقی که بهت داده بود درد به تو وارد میکنه، حالا درد فیزیکی یا درد روانی. تو رو به جایی میرسونه بدون اینکه خودت بفهمی که دنبال همون یه ذره عشقی که اوایل داشتی دریافت میکردی بری و زندگیت کاملا به خطر میافته. توی باطلاق فرو میری بدون اینکه خودت بفهمی توی باطلاقی. ایریل از معدود زنان خوششانسی بود که تونست چون سالم به در ببره از این خشونت خانگی. اما آیا روانش هم مثل قبل میمونه؟ نمیدونم. من وقتی خودم رو جاش میذارم، اگر چنین چیزی رو تجربه کنم، واقعا فکر میکنم هرگز اون آدم سابق نشم. چقدر کیس ما بررسی کردیم که داد زدن اون افرادی که تحت خشونت خانگی هستن و کسی صداشون رو نشنید یا باورشون نکرد و یا حتی به خاطر آبرو مجبور شدن ساکت بمونن. به هر حال این بود از پرونده امروز و براتون با استایل هوایی اومدم، از این مدلایی که اینجوری با این لباسا میرقصن. اتفاقا دقیقا یه لباس دیگه هم دارم، یه تاپ دیگه دارم دقیقا همین استایل همین شکلیه ولی نارنجی بود. بعد گفتم که نه، بذار یه چیزی باشه که حالا مثلا هم استایل هوایی داشته باشه، هم ذره به تم جنایی بیاد، ذره دارک باشه. بعد به این رسیدم. خلاصه که مرسی با من همراه بودید. حرف دیگه این ندارم. خیلی حرفا تو ذهنم بود که بیام، میدونی بعد یادداشتشو میکردم یادم رفت بیام بهتون بزنم، ولی یادم رفته، الان کامل یادم رفته. و اینکه من دیگه کم کم باید برم، به خاطر اینکه بعد از این ریکورد باید برم و مثل یک اسب کار کنم. روی پروژه‌ای داریم، باید برم رو اون مشغول شم. بله، بنده واقعا مثل اسب در حال کار کردنم در طول روز. فکر میکنم من واقعا اعتیاد پیدا کردم به کار کردن. یعنی اصلا اینجوری هم که نمیتونم بیکار بشینم، باید یه کاری انجام بدم. برای همینم هی چند تا کار مختلف رو با هم انجام میدم. مثلا یکیش یوتیوبه، ولی خب حالا کار اصلیم یوتیوب نیست دیگه. باسن نشیمن ندارم، آرام و قرار ندارم. anyway دمتون گرم تا همین انتها با من همراهید. به زودی با یه پرونده جدید میام سراغتون و حتما اگر مجدد آپدیتی راجع به این پرونده داده شه میام و بهتون میگم. فعلا